این نامه رو تنها باید بخونم. ببخش اگه پاره و غرق خونه، این نامه آخرم عزیزم، تولد دخترم عزیزم. براش یه هدیه کوچیک خریدم، دلم میخواست الان اونو میدیدم. لیلا به دخترم بگو که باباش رفتش، که اون راحت به خواب چشماش رفتش، که اون یه وقت دلش نلرزه نبره از خواب خوشش یه لحظه. اگه یه روز این نامه رو بخونی، دلم میخواد از ته دل بدونی الان دیگه به آرزوم رسیدم. باور نمی کنی خدا رو دیدم.